هیچ قوم دیگری نداریم که حماسهشون رو به زبان خودشون بخونن. انگلیسی ها حماسه دارن ولی باید ترجمه کنن. یونانی ها حماسه دارن باید ترجمه کنن. فرانسوی ها همطور، آلمانی ها نیبلونگنلیed دارن ولی باید ترجمه کنن. اما ما میتونیم بخونیم به نام خداوند جان و خرد که از این برتر اندیشه بر نگذرد. توانا بود هر که دانا بود، همه میفهمیم ز دانش دل پیر برنا بود. ز دانش به اندر جهان هیچ نیست، تن مرده و جان نادان یکیست. فریدون فرخ فرشته نبود، بلندترین سخنان حکمت رو با ساده ترین زبان. فریدون فرخ فرشته نبود، به مشک و به عنبر سرشته نبود. به داد و دهش یافت این نیکویی، تو داد و دهش کن فریدون تویی.